افتر لایف. اسم این بازی لایف افتره و من دارم اشتباه میگم اینجا. و این بازی بیشتر تو سبک رزیدنت اویل یا همون رزیدنت ایول تو این مایه هاست. سلام، خوش اومدین به این ویدیو. امیدوارم از این ویدیو هم خوشتون بیاد. قراره که بریم و بازی افتر لایف رو بازی کنیم. حتما نظراتتون رو توی کامنت ها بنویسید که چه بازی میخوایم بذارم یا هر نظر دیگه ای داشتین حتما توی کامنت ها بنویسید. این که یه سیزن جدید شروع شده و این ویدیو سیزن جدید. امیدوارم خوشتون بیاد. خب مثل این که خیلی جذاب و زیبا بود. خیلی صدای موزیک زیاده ولی من قبلا اینو رفته بودم، مثل اینکه دوباره از اول اومده. اشکالی نداره چون اولش هم باحاله. حجم این بازی 7 گیگه ولی واقعا یه عالمه شخصی سازی داره که میتونید همه چیز کاراکترتون رو تغییر بدین و اندازه و شکلش رو عوض کنید همینطور که میبینید. الان که اینی یکم لگ داره به خاطر اینه که هم فیلترشگن روشنه هم دارم رکورد میکنم از صفحه، هم بازی خوشگل سنگینه. ساعت ما کاراکترمون رو اون چیدیم بعدش این اومد دوباره. عجیبا غریبه.
چجوری اون رفت اون بالا خدایی؟ بازی یه جوریه که گیم پلی داره باحاله، ولی اون چجوری رفت اون بالا؟ اوه گان. چقدر زیبا اومد تو درم بس. بابا زامبی ها اینجا بعد زامبی ها چقدر کذا کده میشن. میتونی یه بار رفته بودن اینجا شو بلد ایزی. رکسیون نکن رکسی کچولو چه شدن ماشاءالله اومد شاتگان. یکی از ضعف‌های داستانیش اینه که الان سگه اون پشته ولی زامبی هیچ کاریش ندارن. بعدش جاهای دیگه یهو سگه میاد. عجیبه اصلا. شاتگانم کجی؟ شاتگان شات نداره این چی مرده بود؟ زوم نشونه داشت. اگه با این اومده تا به بالا سر با هم نمیده کنیم ولی من زور خود مثلا اونجا چقدر چیه تا چی هست دیگه این چیزایی که می نویسه و من مثلا میخونم و انجام میدم. چون یه بار رفتم چقدرم تاک و ماک و تاک و ماک و اینا داره به خدا که هیچ کدومشون نخوندم فقط، اما خیلی کمک میکنه به روند بازی. اوه هایدی هایدی
داشت نمیخوای شیدی کنی تو؟ دل من نمیکنی بزنش کجا رو داری میزنی؟ این یکو بالا پریدم جلوی میزنی این پارت دیگه داشت خیلی طولانی میشد و همینجا تموم میشه. امیدوارم خوشتون اومده باشه. حتما پارت بعدیشو براتون میذارم. مرسی از تو که این ویدیو دیدی. ممنون میشم بری بقیه ویدیوام ببین. اگه نظری چیزی داشتی حتما تو کامنت ها بنویس. تا اینجا ویدیو دیدی نمیخوای تو کامنت ها بنویسی. صابم که نکردی. شاید صاب کرده باشی، شاید هم کامنت هم گذاشته باشی، نمیتونم، ولی تو ویدیوی بعد میبینمت.